یه کمپرسور زدار 48 داریم، بریدیمش. دو دستگاه هست، یکیش سوخته است، یکیش هنوز نسوخته اما مکانیکی آسیب دیده. کمپرسورها با اینورتر راه اندازی شدن. فرکانس اینورتر پایین تر از فرکانس مجازی هست که شرکت کوپلند اعلام کرده. خب اینو استارت بزنیم ببینیم چه جوری کار میکنه. خب زمانی که با فرکانس اشتباه کمپرسور راه اندازی بشه، دو تا بوش، این بوش وسط و بوش پایین درست روغنکاری نمیشه. ما یه ورقه داریم، ورقه فلزی پایین شفت مرکزیمون که روغن رو به سمت بالا میپاشه و وقتی که با فرکانس اشتباه راه اندازی بشه روغن به بوش وسط نمیتونه برسه. روغن نرسیدن به بوش وسط باعث خوردگی مکانیکی میشه و خوردگی مکانیکی باعث میشه که صدای کمپرسور افزایش پیدا کنه و حتی سیمپیچ بسوزه. خب یه مشکل دیگه ای هم که وقتی که بوشا خورده میشن این هستش که ما یه استیشنری اسکرال داریم، یه دونه متحرک داریم. ببینید کفه اینو میبینید، این اسکرال با این اسکرال خوردگی ایجاد میشه و گازبندی هم نمیتونه انجام بشه، کمپرس کردن درست انجام نمیشه. یکی دیگه از این مشکلات این هستش. حالا اسکرال متحرک رو در میاریم، روی بوش سواره، خورده شده، میزان کمی اما خورده شده. شفت مرکزی خارج از مرکز میگرده، این بوش رو میچرخونه، بوش روی اسکرال متحرک سوار هستش و اسکرال متحرک رو خارج از مرکز میگردونه. ما یک گاید داریم، این گاید هستش. گاید باعث میشه که اسکرال از محدوده حرکتی خارج نشه. وقتی که خارج نمیشه توی حرکت دایره وار میچرخه.